این وعده هایی که داده شده تا کنون هیچ کدومش برای من پایگاه منطقی نداشته و تئوری پشتش نیست، نیرویی پشتش نیست. ایجاد اشتغال به اون میزانی که میگویند به رقم بزرگی از سرمایه گذاری احتیاج داره، همینطور نرخ رشدهایی رو که و افزایش در درآمد ملی رو که پیشنهاد میکنند وعده میدهند نیاز به حجم عظیمی از سرمایه داره. این سرمایه ها وجود ندارند و اگر هم وجود دارند بالقوه وجود دارند بالفعل این نامزدها نمیتوانند اونها رو استخراج بکنند، بیرون بکشن، به جریان بیاندازن. در واقع به دلیل اینکه این نامزدها ارتباط واقعی و عمیقی با جریان‌های اجتماعی، با نیروهای اجتماعی، با خود جامعه، با بدن جامعه ندارن و بیشتر به صورت یه آرای بندی در واقع یه نوع چیدمان توسط شورای نگهبان انتخاب شدن، در این 10-15 روز آخری که وقت دارن برای انتخابات وعده‌هایی میدهند که نیروی بیشتری رو سرگرم بکنه، جذب بکنه. مثلا کسی میگوید من برای جوانها میخوام، جوانهای بیکار جویای کار، این مقدار پرداخت بکنم. خب این الان چون میدانن که چقدر جوان بیکار در جامعه وجود داره فکر میکنن این یه جذابیتی داره. یا از آنجایی که مشکل اصلی جامعه ما مشکل اقتصادی بیکاری و تولید و اشتغال شده، دیگری میگوید من 4 ساله درآمد ملی ایران رو 2 برابر یا 2.5 برابر، خوب یادم نمیاد، یعنی به هر صورت چیزی در حدود 17-18% سالانه نرخ رشد که در تمام تاریخ تمام بشریت وجود نداشته و واقعی نیست.